تا اینجا بحث مربوط به تئوری مختصر و خیلی سریع موسیقی که ارتباط داره با نوازندگی سنتور رو ما همینجا میبندیمش، به خاطر اینکه بحث تئوری بسیار بحث مفصلی هست که از حوصله فیلم های ما خارجه و دوستان در حقیقت باید خودشون کتاب هایی داشته باشن که برای یادگیری اونها به اون کتاب ها رجوع بکنن و بیشتر مطالب رو دنبال بکنن. ساز سنتور یکی از وسیع ترین سازهای موسیقی ایرانی هست، به این ترتیب که ما در حقیقت 3 اکتاو و 1 نوت حداقل روی سنتور 9 خرک داریم. سنتور 9 خرک یعنی چی؟ خرک این پل‌های کوچیکی هستند که شما می‌بینید زیر سیم‌ها قرار گرفتن. اینها این خرک‌ها هر کدومشون یه جای خاصی دارن و در حقیقت سیم رو به 2 قسمت تقسیم میکنن. قسمت بلند در این سیمای سفید بهشون میگیم سیم‌های سفید و در حقیقت محدوده وسط سنتور رو نشون میده. این قسمت پشت اینها رو ما بهشون میگیم پشت خرک. خب اگر دقت بکنید 4 تا سیم روی 1 خرک قرار گرفته. هر 4 سیم در حقیقت یک کوک ثابت دارن. یعنی چه؟ یعنی اینکه صدای سیم اول و سیم بالا شبیه هم هست و شما باید در حقیقت دقت بکنید موقع نواختن سعی بکنید هر 4 تا سیم رو با همدیگه بنوازید. یعنی ضربه‌ای که مضراب میزنه، حالا من در مورد مضراب بیشتر توضیح میدم، درست روی 4 سیم بخوره. خب ما همینجوری میایم بالا و میبینیم که 1 2 3 4 5 6 7 8 9 خرک داریم ما روی ساز. این 9 خرک در این طرف ساز هم در حقیقت وجود دارن، یعنی 2 سری 9 خرک ما روی سنتور داریم. این محدوده رو که بمترین محدوده سنتور هست ما بهش میگیم محدوده سیم‌های زرد یا قرمز. این محدوده رو که محدوده وسط ساز سنتور هست بهش میگیم محدوده سیم‌های سفید و این محدوده رو بهش میگیم محدوده سیم‌های پشت خرک. این مجموعه، این 3 چیز رو، این 3 پوزیشن رو ما در حقیقت توی سنتور ازش استفاده میکنیم برای به دست آوردن محدوده کامل سنتور. چیزی که باید دقت بکنید اینه که بالاترین نوت توی پشت خرک اینجا، زیرترین و یا در حقیقت بالاترین زنانه ترین صدای ساز رو، البته زنانه ترین و مردانه ترین شاید اصطلاح درستی نباشه ولی به شکلی بیانگر هست، صدای زنها زیرتره، صدای مردها ضخیمتر و کلفتر است. این بالاترین و زیرترین صدا رو به وجود میاره و این نوت بمترین صدا رو تشکیل میده. خب من اگر از محدوده وسط بخوام شروع بکنم و بیام بالا، اینه که نوت اول ما اسمش هست می که ما روی خط اول 5 خط حامل دیدیم. نوت بعدی به ترتیب فا هست، نوت بعدی سل هست، نوت بعدی لا و به همون ترتیبی که یاد گرفتیم می فا سل لا سی دو ره می فا. پس در حقیقت بالاترین نوت در سنتور 9 خرک نوت فاست، بالاترین، هر 3 تا اینها هم فا هستن، پایین ترینشون هم میه. پس در نتیجه اگر من بیام پشت خرک و بخوام اسم نوت ها رو بگم، باز هم می فا سل لا سی دو ره می فا خواهیم داشت. از این طرف هم باید قاعدتا داشته باشیم می فا سل لا سی دو ره می فا، با یک استثناء که اولین نوت رو همجوری که میبینید خرکش رو هم در حقیقت خود عقب‌تر قرار دادیم. ما برای واخون یه نوت دیگه کوک میکنیم. در کتابی که من برای شما استفاده کردم، کتاب استاد کامکار، این نوت 2 کوک شده و دوستان توجه داشته باشن ما در مورد کوک سنتور هم بیشتر توضیح خواهیم داد. خب همینطوری که گفتم
نوت‌های سنتور از می شروع شده و به فا ختم میشن، ولی در حقیقت نوت‌های تکراری هم داریم که من به اونها هم اشاره خواهم کرد در ادامه کار. خب حالا میرسم به در حقیقت مضراب ساز. البته قبل از اینکه در مورد مضراب توضیح بدم بذارید من بقیه اعضای سنتور رو هم توضیح بدم که در حقیقت دوستان اگر بخوان بدونن اسم اینها چی هست به طور درستی بتونن اینا رو یاد بگیرن. خب این پیچ‌های کوچولویی که ما اینجا می‌بینیم، این پیچ‌ها در حقیقت گوشی سنتور ذکر میشن، خوانده میشن. این قسمتی هستن بسیار حساس از سنتور و باید خیلی خیلی ازشون مواظبت بشه و سعی بکنیم که تا جایی که میتونیم ضربه نخورن و موقعی که حمل و نقل میکنیم این محدوده سنتور به شکلی امن‌ترین محدوده سنتور باشه. خب اینها گوشی هستن و ما در حقیقت 72 گوشی روی سنتور 9 خرک داریم. قسمت بعدی که شما میبینید روی ساز این محدوده هست که در حقیقت ما بهش میگیم شیطانک. شیطانک جایی هست که سنتور از روی یک سیم‌ها از روی یک مفتول فلزی رد میشن و به خرک میرسن. این مفتول فلزی در حقیقت فاصله بین چیزی رو که ما باش در حقیقت میگیم گره تا گره بعدی رو به وجود میارن که شما در واقع باید سعی بکنید که روی این محدوده زیر این محدوده چیزی نباشه، چون اگر چیزی باشه معمولا باعث میشه که ساز گز بزنه، ساز صدای بد بده. در حقیقت باید کاملا این فاصله تا این فاصله خالی باشه و تا جایی که میشه ما این محدوده رو خیلی تمیز نگه داریم. خب اینها شیطانک بودند و این رو که در موردش توضیح دادیم، خرک و یه مفتول کوچولویی هم بالای خرک هست که در حقیقت اون باعث میشه که سیم روی یک فلز قرار بگیره که بیشترین زنگ رو داشته باشه. بعد میایم این رو بهش میگن گل سنتور. گل‌های سنتور به شکل سنتی دارای 6 پر هستن. کسایی هستن که شکل‌های مختلف دیگه‌ای براش وجود دارن ولی این سنتی ترین شکل گل سنتور هست. خب دوباره ما خرک داریم و دوباره شیطانک. این محدوده باز همین مفتولای ریزی هستن که رفتن توی چوب. اینجا ما به اینا میگیم سیمگیر، یعنی در حقیقت سیمو گیر انداختن و سیما رو پیچیدن و توسط یه حلقه کوچولو انداختن توی این سیمگیرها و در حقیقت با فشار بسیار زیادی کشیده میشن. این سنتور یکی از سازهایی است که در حقیقت به خاطر اینکه توش پوست به کار نرفته فشار سیم ها روی صفحه بسیار بسیار زیاده و این فشار طوری هست که اونقدر زیاده که باعث کشش بسیار زیاد سیما میشه و ما کوک رو باید در حقیقت خیلی خیلی توجه بهش بکنیم که توی محدوده خاص کوک بکنیم وگرنه سیما پاره میشن. محدوده کمتری کوک بکنیم سیما زنگ خوبی ندارن. به همین دلیل هست که سنتورهای مختلفی به وجود میان، مثل لا کوک، مثل سول کوک، مثل فا کوک، مثل سی کوک و اینها در حقیقت محدودهای مختلفی دارن که من در مورد اینها بعدها توضیح خواهم داد وقتی که کارمون به اونجا رسید. خب نوت‌های سنتور رو و در حقیقت اجزاء ساز سنتور رو شناختیم. حالا من دوست دارم که در مورد مضراب صحبت بکنم. این یه مضراب در حقیقت استانداردی هست که ما باهاش می‌نوازیم. قسمت‌های مختلفی داره که من از دم مضراب شروع می‌کنم. دم مضراب محدوده‌ای هست که در انتهای مضرابه و ما انگشت‌های پایینیمون زیر اونها قرار می‌گیرن. حلقه مضراب اینجاست، انگشت سبابمون درش قرار میگیره و این رو محدوده رو بهش میگیم ساقه مضراب و این تیکه سر مضراب هست. همینطوری که میبینید سر مضراب من توسط یک پارچه نسبتاً لطیف ولی تا حدی کلفت پوشیده شده که صدای خاصی برای سنتور به وجود میاره. این متد نوازندگی در حقیقت جدید هست. نوازنده های قدیمی تر مثل اساتیدی مثل ورزنده
و حبیب سماعی ساز رو بدون نمد می نواختند و وقتی که میخواستن در حقیقت شباح صدای ساز کسی رو اذیت نکنه یه حوله مینداختن روی ساز و بدون نمد روی اون حوله میزدن که در حقیقت صدای سنتور رو خیلی میراتر میکرد. همینطوری که میبینید صدای سنتور خیلی میمونه، هنوز ادامه داره، ولی وقتی که ما روش حوله بندازیم این صدا رو زودتر خفه میکنه و در حقیقت زود از بین میرن. یه صدای خیلی خاصی به وجود می آورد، ولی در آینده آمدند و این نمد رو به جای اینکه روی ساز بندازن زدن به خود مضراب و اون میرا بودن رو ازش گرفتن. صدا هنوز ادامه داره ولی اون زنگ خاصی رو هم که چوب روی سیم به وجود می آورد اون زنگ رو دیگه نداره. همینطوری که میبینید اینجوریه. در قسمت بعدی من به نحوه گرفتن مضراب